بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن. برنامه ویژه رمضان هست، درش اون احکامی که برای روزدار لازم هست و اون آیاتی که برای رمضان و برای روزداران هست با هم مرور میکنیم. تأکید رخصت برای روزداران. تأکید رخصت یعنی چی؟ تأکید رخصت یعنی این که خداوند قبلا در آیات 182 رخصت داده، در آیه 185 هم باز رخصت را تأکید می کند. در اونجا فرمود و من کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. اینجا می فرمود و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. آیه 185 همون تأکید فرضیت روزه را، تأکید رخصت را می کند که در آیه 183 تأکید کردند. بسیار خوب. حال سوال اینجا پیش میاد، این رخصت برای چیست؟ اولا اون فرضیت برای چی بود که این رخصت برای چی باشد؟ فرضیت لعلکم تتقون. رخصت برای اینکه خداوند سختی نمیخواهد بر شما. خدا نمیخواد بر شما سخت بگیره. خدا میخواهد بر شما آسان تمام شود، نه سخت. از دین برداشت نکنید که دین سخت است. دین آسان است، به خصوص دین اسلام. آسان ترین دین، مدرن ترین دین و آخرین دین. دین آسان، دین مدرن و آخرین دین. پس بنابراین این رخصت یعنی این که شما آقا احساس سنگینی نکنید. ما نمیخوایم بر شما سخت بگیریم. میفرماید که یرید الله بکم الیسر. خدا آسانی بر شما میخواهد. ولا یرید بکم العسر. بازم تأکید بر تأکید. خدا آسانی میخواهد و سختی نمیخواهد. تأکید میکند. یعنی اگر بیمارید، اگر مسافرید، اگر نمیتوانید روزه نگیرید آقا. اونجا که کتب علیکم الصیام آمد، اینجا که آمد فلیصمه سنگینی کرد، اینجا کسی که بیماره، کسی که مسافره روزشو به تعویق بندازه، زیرا که خداوند رخصت داده. علت رخصت آسانگیری است. حالا این را یک قاعده کلی بگیرید. در فرمایش دیگر رسول الله صلی الله علیه وسلم که میفرماید ان الدین یسر، دین آسان است، کل دین آسان است. ولن یشاد الدین احد الا غلبه. کسی که دین را سخت میگیرد دین بر او چیره می شود. در دین سختی نیست. در آیه 185 بقره و در آیه 6 سوره مائده تأکید می کند که ما می خواهیم بر شما آسان تمام شود، نه سخت. چرا عرض کردم در آیه 6 سوره مائده؟ آیه 6 سوره مائده زمانی که خداوند مسئله وضو را عنوان می کند، می فرماید یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاة فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم و ارجلکم الی الکعبین. آخرش هم اینجا می فرماید که اگر بیمار بودید یا اگر که جنوب بودید و آب نیافتید تیمم کنید. می فرماید ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج. چرا تیمم؟ برای اینکه نمیخواد خدا سخت بگیره بر شما. در جای دیگه فی دین من حرج. خدا نمیخواد در دین
حرجی برای شما باشد. آقا راه حل هست. یکی میگه آقا من نمیتونم آب. خب تیمم چیه؟ یک چیز فیزیکی ساده هست، جنبه تعبد داره. نمیتونم روزه بگیرم، آقا افطار کنید، برای اینکه خداوند نمیخواهد سخت بر شما بگیرد. پس اینجا هم همین موضوع را خداوند تکرار میکند که خداوند یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. خداوند آسان میخواهد، یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدة ولتکبروا الله علی ما هداکم ولعلکم تشکرون. این عده‌ای که گفتید چند بود؟ یادتونه؟ ایام معدودات. اول آیه 183 یا 184 که میفرماید ایام معدودات چند روزه. اینجا میفرماید که این ولتکملوا العده، این عده، این یک ماه تکمیل کنید. باید این یک ماه تکمیل کنید، با روزه بدون روزه. اگر که این یک ماه رمضان نتوانستید، بعد از رمضان این یک ماه را تکمیل کنید. خدا را سپاس گویید، تکبیر بگویید که خدا شما را هدایت کرده تا این که رستگار شوید، تا شاید جزو سپاسگزاران نوشته شوید. لعلکم تشکرون. شکر نعمتت افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. لئن شکرتم لازیدنکم. اگر که شکر کنید من بر شما نعمتم را فزونی می‌دارم، زیاد می‌کنم. و اگر کفر ورزید فلئن کفرتم من عذابی لشدید. اگر کفر ورزید منتظر عذاب الهی باشید. پس شکر لازم است، شکر با زبان و با جوارح، با دست و پا، با عمل. بسیار خوب. در اینجا از آیه 183 تا آیه 185 درباره روزه، فرضیت روزه، تأکید بر فرضیت روزه و تأکید بر رخصت روزه. دو تأکید داشت. تأکید بر فرضیت روزه، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. تأکید دومی فمن شهد منکم الشهر فلیصم. دو تأکید. تأکید اولی فمن کان منکم مریضا او علی سفر. تأکید بر رخصت. تأکید بر رخصت و من کان مریضا او علی سفر. تأکید بر رخصت دوم. هم فرضیتش دو تأکید داره، هم رخصتش دو تأکید داره که ما بدانیم اگر فرضیتی هست برای عاجز و ناتوان هم رخصت است و علت رخصت هم الله ذوالجلال بیان کرده که نمیخوایم بر شما سخت بگذره. حالا این امور بنده مثال زدم، حدیثی آوردم که در کل شؤون دینی است. یعنی اینکه دین اسلام دین آسانی است، در کل شؤون زندگی شماست. در حدیثی داریم از رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که دو کار را باید انجام میداد، اختار ایسرهما، اون عملی که آسان تره انتخاب میکرد. اگر بنا بود دو عمل انجام بدهد، نگاه میکرد کدومش آسان تره، اون آسان رو انجام میداد. حالا فهمیدید که یرید الله بکم الیسر. اونهایی که میگن آقا دین اسلام خیلی دین مشکلیه، خیلی سخته، باید نماز بخونی، باید روزه بگیری، باید نمیدونم فلان. آقا یه لحظه حکم نکن. یک مرتبه که سخته، کجاش سخته؟ کجای نماز خوندن سخته؟ ایستادنت سخته، بنشین. نشستنت سخته، بخواب.
وضو گرفتنت سخته، تیمم بگیر. روزه سخته، بخور. زکات سخته، نداری نده. حج سخته، نمیتونی نرو. کجاش سخته؟ کجای اسلام سخته؟ مشکل اسلام کجاست؟ پس اسلام آسان است آقا. اسلام دین آسانی است. عرض کردم آسان ترین دین، مدرن ترین دین، آخرین دین. چرا عرض کردم مدرن تر؟ برای اینکه برای هر زمان و مکان صلاحیت داره. تاریخش منقضی نمیشه، اکسپایر نداره که این تاریخش منقضی است. مدرنه، برای هر زمان و هر مکانی. 1400 سال قبل این قرآن نازل شده، تا هزارها سال، تا روزی که این دنیا هست و قیامت نیامده، این صلاحیت داره. مدرنیش تو اینه. نه احکامش منقضی میشه، نه تغییر پیدا میکنه، نه کهنه میشه فرسوده میشه، نه چیزی ازش زیاد بهش اضافه میشه، نه هم چیزی ازش کم میشه. پس زمانی که میگیم دین مدرنه، یعنی همین آخرین دین، مدرن ترین ورژن ادیان سماوی بین یهودیت و مسیحیت و اسلام. این ورژن آخریش. بدیهی است در هر تکنولوژی که ما امروز داریم دنبال آخرین ورژن، آخرین نسخه شو میگردیم. میگیم آخرین نسخه بهترین نسخه هست، زیرا که معایب گذشته را حل کردند و تکرار نکردند. دیگه این عیب گذشته درش نیست. پس این قرآن که عرض کردیم یهدی للتی هی اقوم و این همه فایده داره و این همه ارزش داره، بی خود نیست. و این اسلام دین مدرن است و دین صلاحیت داره، هر زمان و هر مکان هست. شعار نیست، ادعای پوچ نیست، حقیقت است، واقعیت است. برای کی؟ برای کسی که بخواهد. لمن شاء منکم ان یستقیم. کسی که بخواهد مستقیم شود. کسی که نخواهد مستقیم شود، هر کاریش میکنی بیدار نمیشه. مگر نداریم که کسی که خوابه میشه بیدارش کرد، ولی کسی که خودشو به خواب زده چی؟ اون که خوابه صداش بزن بیدار میشه، یا برای نماز یا برای کار یا برای عبادت یا برای هر چی باشه بیدار میشه، چون که خوابه طبیعیه. طبیعی خوابه، طبیعی هم بیدار میشه. ولی کسی که نخوابیده ولی خودشو به خواب زده، هر چی میخوای در بزن باز نمیکنه، بلند نمیشه. لمن شاء منکم ان یستقیم. برای کسی که بخواهد مستقیم باشد این هست. یهدی للتی هی اقوم. برای بهترین کار، استوارترین کار هدایت میکند. دنبال هدایت صحیح هستی، دنبال راه مستقیم هستی، بفرمایید. این قرآن ما همش یه صفحه قرآن الان نخوندیم، 3-4 برنامه شده یک صفحه قرآن تمام نکردیم، زیرا که آیاتش توضیح دارد، تفصیل دارد، تفسیر دارد. و قرآن خوندنش، فهم و درکش و عمل به آن، این 3 تا لازمه. بخوانی، بفهمی، بهش عمل کنی. نه اینکه فقط روحانی بعضا میخوانند و تمام میشه میره، دنبال معنی، دنبال معجزه این آیات نیستن. ربط دادن آیات قبل به آیات بعد چیه؟ چرا این را گفت؟ یادتونه عرض کردیم مثلا چرا خداوند آخر آیه 183 گفته لعلکم تتقون؟ چرا مسئله تقوا آورده؟ توضیح دادیم دیگه که در روزه اخلاص بیشتری لازمه. اونجا فرمودن لعلکم تشکرون، شاید سپاسگزار باشید با این عملتون، با این توفیقی خدا بهتون داده. زیرا روزه توفیق است و بقیه عبادات نیز توفیق است. از خدا بخواهید تا به شما توفیق عبادت دهد، که از دستورهای رسول الله صلی الله علیه و سلم به اصحاب این بود که آخر نماز این دعا را بخوانید.
اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. خدا کمکم کن تا سپاس تو را به جای آورم، شکر تو گویم، زیرا که شکر تو باعث افزون شدن نعمت می شود. شکر نعمت را افزون می کند. شکر نعمتت را افزون کند. کفر نعمت از کفت بیرون کند. بسیار خوب. پس لعلکم تشکرون، یعنی بعد از این که شما این ماه را به پایان بردید، یک ماه سپری کردید و فرصتی برای شکر و سپاس شد، حالا اینجا لازمه که به خصوص در این ماه شما دعا کنید، خدا از شما بپذیره این عبادت و در اثنای این عبادت از الله بخواهید. لذا دنباله آیه میفرماید و اذا سألک عبادی عنی، زمانی که، وقتی که بنده ام درباره من از توی محمد صلی الله علیه و سلم میپرسند، من به بنده نزدیکم. فانی قریب. ببینید خیلی جالبه اینجا در آیه دعا که آقا بین خودت و خدا توسل به کسی نجوی، کسی را واسطه قرار نده، حتی محمد صلی الله علیه و سلم واسطه نباشد. یعنی در آیات قبل یا در جای دیگه شما اگر بخوانید، مثلا در یسألونک عن الاهله، درباره ماه ها از تو میپرسن، قل بگو که این است. یسألونک عن الیتامی قل یسألونک عن المحیط قل. اینجا میفرماید و اذا سألک عبادی عنی، نفرموده قل انی قریب، فرموده انی قریب، مستقیم مباشرتا انی قریب، از من بخواهند بدون واسطه، بدون توسل به قبر، به امامزاده، به هیچ کس نباشه. فانی قریب. چوپان میگوید یا الله، پادشاه هم میگوید یا الله، واسطه بین الله و بنده نیست آقا. مستقیم از الله بخوام. در جلسه آینده به این موضوع بیشتر توجه میکنیم، از اینکه توجه کرده اید به برنامه خودتان، برنامه سلام ای ماه رمضان، کمال تشکر داریم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.